بخش مهمی از شعر آیینی ما متوجه مسائل عرفانی و معنوی میتوانه بشه. شعر مولوی رو شما ببینید، شعر مولوی رو ببینید. حالا اگر فرض کنید کسی دیوان شمس رو به خاطر زبان مخصوصش و حالت مخصوصش که خیلی ماها دسترسی نداریم به اون، این رو اگر یه قدری دور دست بدانه، مثنوی که خودش میگه واقعا اصول دین، واقعا اعتقاد منم هم قله های شعر فارسی کیان؟ سعدی، حافظ، مولوی، فردوسی، اینان دیگه. مولوی که خب دیگه بعدش معلوم، مولوی که یک سره عرفان و معنویت و حقیقت و اسلام ناب و معرفت توحیدی خالص، اینا قله های شعر فارسی هن.